بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده مهربان. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. ما نوح را به سوی قومش فرستادیم که قوم خود را پیش از آن که عذاب دردآور بر سرشان فرود آید بیم ده. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. گفت ای قوم من بیم دهنده روشنگرم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. الله را بپرستید و از او بترسید و به من اطاعت کنید. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. تا گناهانتان را ببخشاید و شما را تا مدت معین مهلت دهد، زیرا آن مدت خدا وقت آید اگر بدانید دیگر به دیر نیفتد. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. گفت ای پروردگار من قوم خود را شب و روز دعوت کردم و دعوت من جز به فرارشان نیفزود. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. و من هر بار که دعوتشان کردم تا تو آنها را ببخشایی انگشتها در گوشهای خود کردند و جامه در سر کشیدند و پای فشردند و هرچی بیشتر سرکشی کردند. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. پس آنها را به آواز بلند دعوت کردم، باز به آشکار گفتم و در نهان گفتم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. سپس گفتم از پروردگارتان بخشایش بخواهید که او بخشاینده است تا از آسمان برایتان پی در پی باران فرستد و شما را به مالها و فرزندان مدد کند و برایتان بوستانها و نهرها بیافریند. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا. شما را چی می شود که از شکوه الله نمی ترسید حال آن که شما را به گناه های گوناگون بیافرید؟ آیا نمی بینید که چگونه الله 7 آسمان طبقه طبقه را بیافرید؟ وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا. و ماه را روشنی آنها و خورشید را چراغشان گردانید و الله شما را چون نبات از زمین بیرویانید باز شما را به آن باز می‌گرداند و باز از آن بیرون می‌آورد. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. و الله زمین را چون فرش برایتان بگسترد تا بر راه‌های پهناور آن بروید. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. نوح گفت ای پروردگار من آنها فرمان من نبردند و با کسی پیروی کردند که مال و فرزندش جز به زیانش نیفزود. ومكروا مكرا كبارا. مکر کردند مکر بزرگ. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. و گفتند خدایانتان را ترک نکنید، ود و سوا و یغوث و یعوق و نصر را ترک نکنید. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. بسیاری را گمراه کردند و تو جز به گمراهی ستمکاران نیفزای. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. به جزای گناهشان غرق شدند و به آتش رفتند و جز الله برای خود یاوری نیافتند. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. و نوح گفت ای پروردگار من بر روی زمین هیچ یک از کافران را مگذار که اگر بگذاریشان بندگان را گمراه میکنند و جز فرزندان فاجر و کافر نیاورند. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ای پروردگار من مرا و پدر و مادرم را و هر کی را با ایمان به خانه من وارد شود و نیز مردان مؤمن و زنان مؤمن را ببخشای و ستمکاران را جز به هلاکتشان میفزای. سوره نوح از 28 آیت عبارت است. پایان سوره نوح.